تیتر اول امشب: پهپادهای انتحاری، موشک‌های بالستیک، انهدام اهدافی در اقیانوس هند، قدرت‌نمایی سپاه پاسداران. در سومین مانور نظامی ایران در 2 هفته همزمان با بمباران دوباره مواضع نظامیان نزدیک به جمهوری اسلامی در سوریه. تنها 4 روز مانده تا مراسم تحریف ریاست جمهوری، واشنگتن دی سی شبیه میدان جنگ شده. نگرانی‌های شدید امنیتی در پایتخت ایالات متحده. تصاویر زنده رو هم می‌بینید از ساختمان کنگره، جایی که بایدن و معاونش به زودی اینجا سوگند یاد خواهند کرد. و گزارش تکان دهنده مرکز آمار و اطلاعات وزارت کار از رشد بی‌سابقه تضاد طبقاتی در ایران. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما و خوش اومدید. یک انفجار بزرگ دیگه در دیر الزور در شرق سوریه صورت گرفته. محل انفجار منطقه تحت کنترل شبه نظامیان نزدیک به حکومت ایران بوده. دقیقاً همون جایی که در روزهای گذشته هم هدف حمله اسرائیل قرار گرفته بود. همزمان نیروهای مسلح ایران برای سومین بار در 2 هفته مانوری برگزار کردند. سپاه پاسداران در این مانور به ناوهای فرضی در اقیانوس هند موشک‌های بالستیک شلیک کرده و پهپادهای انتحاریش رو به نمایش گذاشته. پهپادهایی که اسوسییتد پرس میگه بسیار شبیه پهپادهایی هستند که حدود 2 سال پیش تأسیسات نفتی آرامکو در عربستان سعودی رو تخریب کرده بودند. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. خبرنگاران ما از مسکو تا برلین و از واشنگتن دی سی تا تل‌آویو با ما خواهند بود. پیش از همه بریم به تل‌آویو در اسرائیل، جایی که همکارم بابک اسحاقی از این شهر به ما پیوسته. بابک، چه جزئیات بیشتری می‌دونیم در مورد این حمله جدید در سوریه؟ دقیقاً معلوم نیست فرداد که کدام طرف از کشورهای درگیر از آخرین روزهای دولت ترامپ در کاخ سفید دارند استفاده می‌کنند. آیا اسرائیل هستش که در روزهای گذشته گفته شده که بر حملات خودش در سوریه افزوده و در حمله چند روز پیش در منطقه ابوکمال، همان جایی که دیشب دوباره در اون انفجار رخ داد، بسیار هم گسترده بوده و گفته شده که هفته پیش 10 کشته به جا گذاشته. یا جمهوری اسلامی ایران هستش تلاش می‌کنه تا قبل از روی کار آمدن بایدن هرچه بیشتر در منطقه نفوذ داشته باشه و سلاح‌های خودش را به حزب الله برسونه. باید یادآوری کنیم که ایران هواپیماهای بدون سرنشین پیشرفته انتحاری را هم به حوثی‌های یمن این هفته رسونده بود و شاید هم خود دولت ترامپ هستش که در آخرین روزها تلاش میکنه که آخرین ضربات را به حکومت ایران وارد بکنه. و در حمله پیش گفته شد که این اطلاعات ایالات متحده بود که محل انفجارها را به اسرائیل خبر داده و شاید هم هر سه طرف هستن و دارن در آخرین روزها فرداد دولت ترامپ، ایران و اسرائیل در آخرین قطره ها را استفاده می کنند و در هر حال در روزهای آینده باز باید منتظر این برخوردها باشیم. بابک اسحاقی در تل‌آویو، ممنونم از تو. مانور امروز در منطقه‌ای که کبیر مرکزی ایران خونده شده برگزار شد. امیرعلی حاجی زاده، فرمانده هوافضای سپاه پاسداران، گفته اگر در گذشته تا محدوده 300 کیلومتری در خلیج فارس اقداماتی انجام میدادیم، امروز هدف ما نابودی دشمن در شمال اقیانوس هند و در فاصله 1800 کیلومتری با موشک هاست. حسین سلامی، فرمانده سپاه، هم گفته یکی از اهداف موشک‌های غاره‌پیما ناوهای دشمنه. معمولاً مرسومه که در دریا با استفاده از موشک‌های کروز با سرعت‌های کم هدف‌های متحرک رو مورد اصابت قرار بدن، ولی استفاده از موشک‌های بالستیک به دلیل اعماق طولانی، مسافات طولانی که از قلب سرزمین خودمون میتونیم در اقیانوس اهداف متحرک رو مورد هدف قرار بدیم، این یک دستاورد بزرگ دفاعی است که الحمدلله در نیروی هوافضای ما عینیت پیدا کرد. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر در پایتخت آمریکا با ماست. آقای ندیمی، قبل از موشک‌ها میخوام در مورد این پهپادهای انتحاری ازتون بپرسم. اگه به یاد داشته باشید 2-3 روز پیش هم نیوزویک مقاله منتشر کرد در مورد پهپادهای انتحاری که ایران مدعی شده بود، دست کم نیوزویک، که در مناطق تحت کنترل حوثی‌ها در یمن داره. این پهپادهایی هم که امروز نشون دادن چقدر داره تایید میکنه این رو که بخشی از توان نظامی ایران داره متمرکز میشه روی پهپادهای انتحاری؟
البته این اتفاق چند سال پیش افتاده بود، زمانی که آیت الله خامنه‌ای از یک تأسیسات سپاه بازدید کرد. در پیش زمینه این بازدید تصویری از یک هواپیمای بدون سرنشین با بالهای دلتا دیده شد که بعدها وقتی که حمله به آرامکو اتفاق افتاد، شباهت بین باقی مانده اون مسائلی که به هدفشون خورده بودن در عربستان و این تصویر واقعا عجیب بود. بنابراین از سال‌هاست که سپاه روی این موضوع کار می‌کرده، ولی این پهپاد انتحاری رو مخفی نگه داشته بوده. به نظر میرسه که طرحش از نمونه‌های مشابه چینی و اسرائیلی برداشته شده و قابلیت زیادی داره، هم برای حمله به رادارها، آشیانه‌یابی امواج راداری و هم برای حمله به هدف‌های مهم زمینی با استفاده از GPS. برسیم به این موشک‌های بالستیکی که ادعا کرده سپاه در اقیانوس هند اهدافی رو منهدم کرده. چقدر میتونه این صحت داشته باشه و اگر در اقیانوس هند اتفاقی بیفته گمان میکنم که بالاخره سرویس‌های خارجی متوجه اون خواهند شد. بله، البته از چندین سال پیش ایران موشک‌های خلیج فارس داشته و همینطور جدیدتر فاتح مبین که این قابلیت دارن که با استفاده از هدایت اپتیکی بتونن به هدف‌های دریایی حمله بکنن. این چند بار آزمایش شده در آزمایش‌های پیشین. این اولین باره که این قابلیت روی موشک‌های دوربرتر جمهوری اسلامی استفاده میشه، یعنی موشک‌های عماد، موشک قد و موشک سجیل بردی بین 1700 تا 2000 کیلومتر دارن. گفته میشه که این هدف در 1800 کیلومتری زمین مرز ایران بوده و هنوز مشخص نیست که آیا واقعا یک هدف دریایی متحرک رو تونستن اینو بزنن یا نه. زدن یک هدف با فاصله 1800 کیلومتر به صورت نقطه‌ای کار بسیار مشکلیه، به خصوص اگر اون هدف متحرک باشه. باید امکانات اطلاعاتی بسیار دقیقی وجود داشته باشه که اون هدف رو در هر لحظه بتونن مشخص بکنن، چون تا زمانی که این موشک شلیک میشه تا برسه به هدفش بین 10 تا 18 دقیقه ممکن طول بکشه. و من خیلی خوشحالم که این دفعه جهت شمال درست انتخاب کردم، وگرنه این موشک به جای دریای عرب سر از رشت در می‌آورد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی از واشنگتن دی سی با ما. خبری فوری داریم. سازمان انرژی اتمی ایران در واکنش به ابراز نگرانی 3 کشور اروپایی عضو برجام از تولید اورانیوم فلزی در ایران بیانیه منتشر کرده. در این بیانیه اعلام کرده که سوء تفاهم درباره فعالیت‌های ایران ناشی از ذکر جزئیات غیر ضروری در گزارش‌های آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. این واکنش سازمان انرژی اتمی ایران بود به بیانیه 3 کشور اروپایی که احتمالاً کمی پیشتر در موردش شنیدید. فقط 4 روز به مراسم تحلیف جو بایدن به عنوان 46مین رئیس جمهوری آمریکا باقی مونده و تدابیر امنیتی در آمریکا به ویژه در پایتخت واشنگتن دی سی و اطراف ساختمان کنگره که قرار این مراسم در بیرون اون برگزار بشه به شکل کم سابقه افزایش پیدا کرده. همزمان با تحولات در آمریکا، امروز دیمیتری مدویدف نایب رئیس شورای امنیت روسیه هم به انتخاب بایدن واکنش نشون داده و در مقاله‌ای به چشمانداز آینده رابطه روسیه و آمریکا پرداخته و اینکه به نظر میرسه رابطه سرد این دو کشور در آینده هم به همین شکل ادامه پیدا کنه. خبرنگارهای ما از پایتخت‌های دو کشور با ما هستن. آرش علایی از واشنگتن دی سی و پارسا مصدق از مسکو. اول بریم به واشنگتن، جایی که تدابیر امنیتی به شدت شدید هست. تصاویری که می‌بینیم از سطح خیابان‌های واشنگتن دی سی، آرش، کم و بیش شبیه به مناطق جنگیه. بله درسته و الان آمریکا در شهر واشنگتن دی سی، در منطقه دی سی بیشتر سرباز داره تا در سوریه، عراق و افغانستان. ستایشون با هم 25,000 نفر گارد ملی آمریکا فقط الان حضور پیدا کردن، اون هم فقط در منطقه شمال غرب واشنگتن دی سی، جایی که بیشتر ساختمان‌های فدرال قرار داره، جایی که ساختمان کنگره آمریکا بخشیش در منطقه شمال غرب قرار داره و کاخ سفید هم البته اونجا قرار گرفته. دیروز هم شهردار و رئیس پلیس دی سی اومدن طرحشون رو برای حفاظت از شهر عنوان کردن. نکته این بود که خبرنگارا ازشون پرسیدن، گفتن شما این همه موانع مختلف گذاشتید، بلوک‌های سیمانی گذاشتید، فنس گذاشتید، از کجا معلوم تظاهر کنندگان نرن یه قسمت دیگه شهر و آشوب بپا کنن؟ و اونجا بود که یک مقدار نشون میداد که بین شهردار و رئیس پلیس یه مقدار ناهماهنگی وجود داشت. چون شهردار گفتش که از گارد ملی مریلند خواسته که بعضی از مناطق شهر رو بخواد ازش پاسداری بکنه، ولی رئیس پلیس دی سی گفت برنامه این است که پلیس از همه شهر دفاع کنه، نه فقط از یه منطقه شمال غرب.
مصدق، در این 4 سالی که آقای ترامپ زمامداری امور رو در آمریکا بر عهده داشت، روابط آمریکا و روسیه دو وجه مختلف داشت. بعضی میگفتن که آقای ترامپ به شدت نزدیک است به پوتین، بعضی دیگر میگفتن که روسیه در واقع دشمن ایالات متحده آمریکا است. این مقاله‌ای که آقای مدویدف نوشته چه تصویری از آینده رابطه آمریکا و روسیه به ما میده؟ پیش از اینکه مقاله دمیتری مدودوف منتشر بشه، سخنگوی وزارت امور خارجه روسیه گفت که حالا با اطمینان مسکو میتونه اعلام بکنه که در دوره دونالد ترامپ رابطه خوبی نتونسته با آمریکا تامین بکنه روسیه و این رابطه کماکان در پایین ترین سطحش قرار داره. آقای مدودوف هم تاکیدش همین بود که رابطه روسیه و آمریکا بدون در نظر داشتیم که چه کسی در کاخ سفید زمام امور رو بر دست داشته باشه کماکان سرد باقی خواهد ماند و امکانی اینکه این رابطه رو بشه دوباره ترمیم کرد خیلی سخت هست با توجه به موانع گسترده‌ای که وجود داره. آقای مدودوف بخشی از مقاله خودش اختصاص داده به انتقاد از سیستم انتخاباتی ایالات متحده آمریکا و گفته که هرچند آمریکایی‌ها بارها به او که زمانی رئیس جمهور روسیه هم بوده و حالا معاون پوتین در شورای امنیت هست، بارها به او گفتن که عادت دارن به این وضعیت در انتخابات آمریکا و این سیستم براشون راحت است، اما میگه که چون این سیستم انتخاباتی در آمریکا به ضرر کشورهای مختلف دنیاست و به عنوان یک قدرت اقتصادی و قدرت نظامی دنیا وقتی در آمریکا وضعیت متشنج باشه ممکنه سر تمام نقاط دنیا تاثیر بگذاره و از جمله روسیه هم متاثر خواهد بود اگر اتفاق بدی در آمریکا بیفته و این وضعیت نابسامان در اونجا بهبود پیدا نکنه. ممنونم از تو. مصدق پارسا در مسکو و آرش علایی در واشنگتن دی سی. در واشنگتن دی سی بمونیم، تصاویر زنده داریم از پایتخت آمریکا، جایی که این روز همونطور که آرش هم گفت پر از نیروهای امنیتی شده. اینم توضیح بدم که برنامه تیتر اول روز چهارشنبه ویژه برنامه همزمان مراسم تحلیف جو بایدن از ساعت 7:30 به وقت تهران شروع میشه و این مراسم رو به صورت زنده میتونید از ایران اینترنشنال دنبال کنید. بنابراین روز چهارشنبه از ساعت 7:30 بعد از ظهر به وقت تهران میتونید برنامه زنده مراسم تحلیف رو از ایران اینترنشنال ببینید. تصاویر زنده دیگری هم میبینید از کاخ سفید در فاصله کمی با ساختمان کنگره که تا چند روز دیگر یعنی از 21 ژانویه جو بایدن باید در این ساختمان زندگی و کار کنه. مرکز آمار اطلاعات وزارت کار ایران به تازگی گزارشی رو منتشر کرده که نشون از افزایش اختلاف طبقاتی داره. مطابق این گزارش منابع اصلی درآمد خانواده‌های شهری در ایران حقوق ماهانه، درآمد آزاد و درآمدهای متفرق است. درآمدهای متفرقه شامل گرفتن اجاره یا سپرده‌گذاری در بورس و مؤسسات مالی میشه. بر اساس این داده‌ها متوسط درآمد سالانه یک خانواده شهری در ایران حدود 54 میلیون تومان یعنی ماهی 4.5 میلیون تومان بوده که نسبت به سال قبلش 24.4% رشد داشته. همینطوری که توی این نمودار هم مشخصه درآمدها از حقوق ماهانه کمتر شده اما در سوی مقابل از منابع متفرقه بیشتر شده. از مجموع درآمدهای مربوط به حقوق ماهانه در سال 98 13.8% مربوط به مؤسسات عمومی دولتی و 25.3% مربوط به مؤسسات خصوصی و تعاونی بوده. اما اختلاف طبقاتی چطوری خودش رو در درآمدها و منابع درآمدی نشون میده؟ این نمودار به ما میگه که متوسط درآمد دهک اول 9,351,000 تومان در سال بوده و مهمترین منبع درآمدش هم حقوق ماهانه از مؤسسات خصوصی و تعاونی، در حالی که متوسط درآمد دهک دهم 96,708,000 تومان یعنی بیش از 10 برابر دهک اول بوده و مهمترین منبع درآمد این گروه هم درآمدهای متفرق است. برای اینکه درک بهتری از اختلاف بین استان تهران و سایر شهرها داشته باشیم به این نمودار نگاهی بندازید. متوسط درآمد یک خانواده شهری در تهران در سال 98 و مقایسهش با سیستان و بلوچستان که نشون میده اختلاف درآمد پولی تقریباً 2 برابره. هادی چابوشی روزنامه‌نگار اقتصادی از روم در ایتالیا با ماست. آقای چابوشی، این گزارش چه تصویری به ما میده از اختلاف طبقاتی هم بین طبقات مختلف در ایران و هم بین پایتخت و استان‌های کمی محروم‌تر؟ یه نکته مهمی که تو این گزارش چشم می‌خوره اینه که ترکیب درآمد دهک‌های مختلف درآمدی متفاوته با هم. یعنی تو دهک‌های پایین‌تر سهم درآمدهای ناشی از شغل از کل
کل درآمد خانوار بیشتره و تو درکای بالا نقش درآمدهای متفرقه. البته بالا یا پایین بودن سهم درآمدها لزوما ممکنه چیز خوب یا بدی نباشه. مثلا اگر درآمد حاصل از شغل یک خانوار زیاد باشه، یعنی شغل پردرآمدی داشته باشه، ممکنه سهم درآمدهای متفرقه مثل سپرده‌گذاری تو بانک و امثال اون از کل درآمدش رو کم کنه. برعکس ممکنه سهم درآمد متفرقه از کل درآمدش بالا باشه که میتونه نتیجه این باشه که سرمایه زیادی داره مثلا تو بورس و از سود اون سرمایه‌گذاری بهره مند شده. مشکل اما وقتی که یه خانوار درآمد حاصل از کار کمی داشته باشه و همزمان سهم این درآمد از کل درآمدش بالا باشه، اینجا وضعیت خیلی شکننده میشه. اگه شما دهک اول درآمدی رو نگاه کنید میبینید که 35% یعنی بیشتر از 1/3 درآمد خانوار وابسته به حقوق بگیریه. یعنی اگه سرپرست این خانوار شغلش رو از دست بده، بیشتر از 1/3 درآمد خانواده از دست میره. بنابراین در شرایطی مثل امروز که مشکل کرونا هم به وضعیت بد اقتصادی اضافه شده و مشاغل زیادی رو از بین برده، این خانوارها واقعا تو وضعیت نگران کننده‌ای قرار دارن. ممنونم از شما. هادی چاوشی، روزنامه‌نگار اقتصادی از روم پایتخت ایتالیا با ما. امروز آرمین لاشت در انتخابات داخلی حزب دموکرات مسیحی آلمان به عنوان جانشین آنگلا مرکل و رهبر حزب انتخاب شد. خانم مرکل 16 سال به عنوان صدراعظم آلمان در قدرت. آرمین لاشت در انتخابات سراسری که مهر ماه برگزار میشه به عنوان کاندیدای صدراعظمی و جانشین مرکل خواهد بود. auf Armin Laschet entfallen. آرمین لاشت با 521 رأی در برابر 466 رأی فریدریش مرز پیروز این انتخابات و با اکثریت آرا به عنوان رئیس حزب دموکرات مسیحی آلمان انتخاب شد. احمد صمدی، خبرنگار اینترنشنال از برلین با ماست. احمد، در این 16 سال گذشته تصویر آلمان با تصویر خانم مرکل گره خورده بود. یه تصویری حالا به ما بده از این شخصیت جدیدی که ممکنه صدراعظم بعدی آلمان بشه. فرداد، خب آقای لاشت شخصیت معتدلی داره و میدونیم که از دهه 90 میلادی وارد سیاست شد و خب از همون موقع تقریبا دوره همه پایه‌های سیاسی رو گذروند و خب رشته حقوق خونده در آلمان. خب بعد از اون وارد رشته خبرنگاری میشه. خب در مراحل بعدی وارد حزب دموکرات مسیحی میشه. خب نمایندگی پارلمان آلمان، نمایندگی پارلمان اروپا، همچنین ریاست حزب در ایالت نوردراین وستفالن که مرکزش در واقع شهر دوسلدورف هست، اونجا رو به عهده میگیره و بعد هم خب الان میدونیم که رئیس حزب دموکرات مسیحی آلمان میشه. خب اینها در واقع دوره سیاسی هست که ایشون داشته. اما خب آقای لاشت به 2 تا موضوع دیگه هم مشهور هست و مهمترین اون شاید بتونیم بگیم که ارتباط خوبی هستش که با خارجی ها داره و با مهاجران داره و همواره از طرحهایی که به نفع مهاجران بوده حمایت کرده. اما این موضوعی که الان بهش میشه اشاره کرد این هستش که شاید اون چالشی در آینده خواهد داشت و اون چالش در واقع اداره کشور خواهد بود در پاندمی کرونا. دیدیم که خانم مرکل سخنرانی که داشت در کنگره حزب دموکرات مسیحی در واقع خیال آقای لاشت رو هم راحت کرد و گفتش که در سال 2005 که من اومدم و صدراعظم آلمان شدم ما 5 میلیون بیکار داشتیم و خب وضعیت بودجه اینا خیلی چندان مناسب نبود. اما خب امروز میتونیم بگیم که آقای لاشت این خیال راحت رو خواهد داشت که در واقع با چنان پشتوانه مالی ما در آلمان هستیم که میتونه در واقع این پاندمی رو کنترل بکنه. اما یه موضوع دیگه که هستش همونطور که گفتی خانم مرکل تا ماه سپتامبر در قدرت خواهد بود و آقای لاشت قبل از اون باید در واقع تکلیف ریاست رو با حزب شریک خودشون که حزب سوسیال مسیحی هست با اون مشخص کنه و با در سطح به توافق رسیدن میتونه که در انتخابات بعدی رئیس صدراعظم آلمان بشه. ممنونم از تو احمد صمدی از روبروی دفتر صدراعظمی آلمان در برلین. چند خبر کوتاه مرتبط با ویروس کرونا. در هند از امروز بزرگترین برنامه واکسیناسیون جهان در بیش از 3000 مرکز شروع شده. هند از لحاظ تعداد مبتلایان در رتبه دوم جهان قرار داره و گفته در کمتر از 8 ماه آینده حدود 300 میلیون نفر رو واکسینه میکنه. هند از 2 واکسن آکسفورد آسترازنیکا و واکسن داخلی باهارات بایوتک استفاده میکنه. وزارت بهداشت جمهوری آذربایجان هم اعلام کرده از دوشنبه واکسیناسیون سراسری رو با 4 میلیون دوز واکسن چینی سینوواک شروع میکنه. امروز در ایران حسن روحانی گفته مراسم 22 بهمن به صورت نمادین و خودرویی و موتوری برگزار میشه. همزمان و بعد از اعلام چند گروه مذهبی برای برگزاری مراسم عزاداری سالروز مرگ دختر پیامبر اسلام هم وزیر بهداشت ایران گفته برگزاری مراسم ها پیامدهای
جدی میتونه به دنبال داشته باشه. باز هم در ایران سعید نمکی وزیر بهداشت از وزیر کشور خواسته از ورود مسافران به استانهای شمالی خودداری بشه. مسعود مردانی عضو کمیته ملی مقابله با کرونا هم گفته امکان ابتلای همگان در ایران به ویروس کرونا جهش یافته در بریتانیا وجود داره. دکتر بهروز توکلی اپیدمیولوژیست و استراتژیست سلامت و رفاه عمومی از لندن با ماست. آقای دکتر توکلی، نگرانی‌های جدی وجود داره در مورد این گونه‌های جهش یافته ویروس کرونا، همین نسخه‌ای که در بریتانیا به وجود آمده و الان مقامات ایرانی میگن که شاید همگان در ایران بهش مبتلا بشن، هم گونه‌های جدیدتری که در آمریکای جنوبی ظاهر شده و به خاطر اون امروز تمام مرزهای بریتانیا رو بستن در واقع به پروازهایی که از آمریکای جنوبی صورت میگیره. بله، این در واقع ویروس جهش یافته هنوز توسط هیچ هیئت علمی مستقل و همچنین توسط سازمان بهداشت جهانی تایید نشد هنوز و حتی خب جهش‌های بسیار مختلفی بوده تا حال بارها، ولی جهشی که بتونه سرعت انتقال رو به اصطلاح زیاد بکنه این تایید شده نیست. بنابراین الان مسئله مشکل ایران مسئله ویروس جهش یافته بریتانیا یا برزیلی نیست. تو بریتانیا اومدن مرز رو بستن به روی اون کشور، حالا نه تنها به خاطر برای اینکه تو کل بریتانیا الان به اصطلاح چیز ابتلا خیلی بالاست و مرگ و میر هم خیلی بالاست و تمام فرودگاه‌ها کنترل میشه، نه فقط به خاطر این ویروس جهش یافته و داخل بریتانیا هم الان تمام ارتباط بین تمام مناطق قطعه، کسی نمیتونه مسافرت بکنه و محدودیت‌های زیادی اعمال میشه. ولی در ایران خب الان متاسفانه هیچ سیاست به اصطلاح مشخص و منسجمی وجود نداره که بخواد قبل از ویروس جهش یافته خیلی مشکلات دیگه هست، من جمله اصلی ترین موضوع الان بحث واکسیناسیون هستش که تمام کشورهای دنیا دارن اونو به طور جدی دنبال میکنن و اون از نظر من اولویت یک فعلا برنامه‌ریزی برای واکسیناسیون افراد مسن‌تر و همونطور به ترتیب افرادی که دارای بیماری‌های به اصطلاح بنیادی هستند، این اولویت داره. ممنونم از شما دکتر بهروز توکلی از لندن. امسال مراسم اسکار هم تحت تاثیر شیوع کرونا قرار گرفته. آکادمی علوم و هنرهای سینمایی آمریکا اعلام کرده به جای 10 فیلم بین‌المللی 15 فیلم در مرحله اول انتخاب میشن. به این ترتیب امکان داره شانس ایران هم در این مراسم بیشتر بشه. همکارم امید حبیبی نیا به دلیل محدودیت کرونا از خونه همراه ماست. امید، جزئیات بیشتری به ما بده در مورد مراسم اسکار امسال. خب فرداد، میدونیم که مراسم اسکار در واقع قرار بوده که هر سال 10 فیلم برگزیده می‌شدن از طرف هیئت انتخاب برای اینکه به اعضای آکادمی علوم و هنرهای سینمایی معرفی بشن و اونا رأی بدن 5 فیلم نهایی از بین 5 فیلم نهایی که انتخاب میشن برخلاف یکشون انتخاب بشه. امسال به دلیل شرایط کرونا که وجود داشته و به خاطر تولید کم فیلمایی که وجود داشته، آکادمی علوم و هنرهای سینمایی اومده گفته که 15 فیلم انتخاب می‌کنیم و در نتیجه از 93 کشور جهان، در واقع از 96 کشور جهان فیلم ارسال شده، از 3 تاشون به اصطلاح پذیرفته نشده. 93 تا کشور فیلم ارسال کردن، از جمله ایران فیلم خورشید مجید مجیدی هم در بین فیلم‌هایی هستش که به آکادمی علوم و هنرهای سینمایی اسکار معرفی شده. حالا روز 9 فوریه در واقع اعضای هیئت انتخاب آکادمی علوم و هنرهای سینمایی اسکار میشینن و از بین فیلم‌هایی که رسیده، یعنی 93 تا که خودش هم یه رکورد حساب میشه در تاریخ اسکار این تعداد فیلم، از این تعداد 15 تا فیلم انتخاب میکنن و این 15 تا فیلم رو در واقع میدن به هیئت انتخاب بعدی که بعد 5 فیلم از توی این فیلم‌ها در واقع انتخاب میشن، میدن به اعضای آکادمی علوم و هنرهای سینمایی که در واقع در مرحله بعد نامزدهای اسکار اعلام میشن و روز 25 آوریل هم با 2 ماه تأخیر قرار هستش که اسکار برگزار بشه. نکته جالب توجه اینجاست که حالا ما هنوز نمیدونیم که آیا اسکار به چه ترتیب برگزار خواهد شد. نقطه محکش این هستش که گلدن گلوب قرار هستش که چند هفته دیگه برگزار بشه و اونجا خواهیم دید که آیا همین تمهیدات برای اسکار هم برگزار خواهد شد یا نه. ممنونم از امید حبیبی نیا از خانه با ما. قبل از پایان برنامه اجازه بدید دوباره بریم به پایتخت ایالات متحده آمریکا، واشنگتن دی سی. تصاویر زنده رو می‌بینید از ساختمان کنگره، جایی که روز چهارشنبه مراسم تحلیف 46مین رئیس جمهور آمریکا در اونجا برگزار خواهد شد. این رو هم اشاره بکنم که روز چهارشنبه ما هم برنامه ویژه‌ای داریم و مراسم تحلیف ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا رو به صورت زنده برای شما پخش خواهیم کرد. از ساعت 7:30 بعد از ظهر
به وقت تهران. شرایط امنیتی در واشنگتن دی سی به شدت بالا هست. تصاویر دیگری هم داریم از کاخ سفید در نزدیکی کنگره، جایی که جو بایدن از 21 ژانویه ساکن آنجا خواهد شد. در ایالت‌های مختلف آمریکا، فقط واشنگتن دی سی نیست، در شهرها و ایالت‌های دیگر هم شرایط امنیتی به شدت جدی هست. مقامات فدرال نگران هستند که بعضی از گروه‌های افراطی ممکنه در روز مراسم تحلیف یا کمی قبل و بعد از آن هم دست به اقدامات خشونت‌آمیز شبیه به آن چیزی که هفته پیش در کنگره دیدیم بزنند. خب به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید با زیرنویس در یوتیوب هم دنبال کنید. تا برنامه بعدی، بدرود.